تقدیم درودهای گرم حضور شما همیهنان نازنین و گرامی. من سعید احمدی هستم و یکی دیگر از برنامه‌های کنگره همبستگی و جبهه هماهنگ مبارزان ایران رو خدمت شما تقدیم می‌کنم. برنامه امروز رو اختصاص داده این به پدیده نظم نوین جهانی و همچنین جهانی شدن و اینکه این دو پدیده در چه فصولی با یکدیگر مشترک هستند، در کجا با یکدیگر تقابل دارند و بالاتر از همه این که فرایند این پدیده ها در مورد کشور عزیز ما ایران با توجه به رژیمی که بر ایران حاکم است و با ماهیتی که این رژیم دارد که یک ماهیت ضد ایرانی است، آینده ما به کجا خواهد رفت و چه سرنوشتی ممکن است بس خطرناک برای کشور و ملت ما با ادامه دوام این رژیم و با این طرح جهانی شدن و طرح نوین جهانی به وجود بیاد. بنابراین من در یک گفتگوی سعی میکنم بسیار مختصر اول این دو پدیده رو مقایسه بکنم و بعد هم ببینیم که وضعیت کشور ما چه است. اساساً مسئله نظم نوین جهانی با جهانی شدن تفاوت‌های بسیار داره. اگر به تاریخچه نظم نوین جهانی بخوایم اشاره بکنیم، از سال 1920 به این سو درباره اون افراد مختلفی صحبت کرد. اما مهمترینش آن چیزی است که نویسنده بزرگ انگلیسی جورج ولز در کتابی که منتشر کرد به نام حکومت واحد جهانی سوسیالیستی و پس از اون آنچه که آقای وودرو ویلسون رئیس جمهور آمریکا پس از پایان جنگ جهانی اول اعلام کرد به عنوان یک نظم نوین جهانی. و مهمتر از همه چیزی است که آقای جورج بوش که معروف است به جورج بوش 41 یا جورج بوش پدر، در هنگام بیانات افتتاحیه خودش در ورود به کاخ سفید در 20 دسامبر 1989 اعلام. بیش از همه باید توجه کرد به سخنان جورج بوش، زیرا از یک سو جورج بوش که از بیلدربرگ‌ها هست و از سوی دیگر می‌دانیم که بیلدربرگ‌ها گروهی هستند که در پشت درهای بسته هر سال در یکی از شهرهای جهان تشکیل جلسه می‌دهند. ورود خبرنگاران ممنوع است، صورت جلسه‌ای نمی‌شود و آنچه که برای جامعه جهانی به لحاظ اقتصادی و سیاسی در نشست بیلدربرگ و بعضاً ماسون و یا سازمان‌های دیگر تینک که در اروپا و آمریکا هستند انجام می‌شود، همه برای این است که بدون اطلاع مردمان جهان، بدون اطلاع جامعه جهانی برای اونها نسخه‌هایی بپیچند و آنطور که آنان می‌خواهند جامعه جهانی رو اداره کنند. ولی وقتی صحبت از نظم نوین جهانی یا نیو ورلد اوردر می‌شود، بایستی ببینیم که پس یک نظم کهنه‌ای میبایستی وجود داشته باشد که این نظم نوین جهانی در برابر او میخواهد تظاهر کند و یا میخواهد اون نظم کهنه رو به چالش بکشد. این نظم کهنه چیست؟ کلیسای کاتولیک 1300 سال بر اروپا حکمرانی کرد و مثل هر حکومت مذهبی که شبیهش رو امروز ما در ایران داریم، حکومت کلیسا چیزی جز ویرانی، بدبختی، طاعون، وبا، فقر، محنت و عقب ماندگی فکری و ذهنی برای اروپاییان ارمغان نیافت. دوران بسیار سختی در قرن 13 شروع شد تا 2-3 قرن بعد ادامه داشت به نام دوره انکیزیسیون یا تفتیش عقاید که کلیسا حتی به افکار مردم هم توجه داشت. کلیسا در تمام شئون زندگی از هنر، موسیقی، ادبیات، فیزیک، ریاضیات، شیمی و هر آنچه که با اندیشه انسانی و هنر انسانی و فرهنگ انسانی رابطه داشت
در تقابل بود و چالش بود. تا اینکه در قرن 16 یک کشیش انسانی برخلاف کشیشان دیگر و پاپ‌های دیگر که در واقع دنیا فروشان دین پرست بودن، طرح نوینی رو ارائه کرد. زیرا او متوجه شده بود که کلیسا چقدر بر مردم جنایت روا کرده و چقدر سبب عقب افتادگی جوامع شده. و مطابق اون شخص دیگری، یک کشیش فرانسوی به نام ژان کالوین یا جان کالوین، او هم عقاید شبیه به عقاید مارتین لوتر رو اعلان کرد که سرانجام منجر شد به یک جنبشی یا یک حرکتی که به رفرمیسم معروف است. و در واقع رفرمیسم سعی کرد که اون خرافات رو از عقاید مسیحیت و کلیسای کاتولیک بگیرد و به آدمیان اجازه بدهد که به فکر و اندیشه هم توجه. رفرمیسمی که در اروپا به وجود آمد سبب شد کشورهای عمده اروپایی که در حیطه قلمرو فرمانروایی کلیسای مقدس روم بودند، اینها در برابر این اندیشه نو و اندیشه کهنه به جنگ با یکدیگر رفتند. نتیجه این جنگ که 30 سال طول کشید، پیمان صلح وستفالی بود که در شهر مونستر در ایالت وستفالی آلمان کشورهای اروپایی نمایندگان اونها جمع شدند و به جز 2 کشور انگلستان و لهستان، بقیه کشورهای اروپایی در این معاهده صلح شرکت کردند و در واقع آنچه که برآیند این معاهده صلح بود به صورت نیشن استیت یا ملت حکومت متبدل شد. یعنی همه حکومت‌هایی که به صورت گروهی مانند آنچه که امروز طالب‌ها یا جمهوری اسلامی یا القاعده یا داعش می‌خواهد و همه این کشورها جزء ملل اسلامی هستند و مردمان هم امت اسلامی محسوب می‌شوند، در اون زمان هم یک چنین وضعی در جهان مسیحیت بود. و بنابراین این کشورها هر کدام استقلال پیدا کردند در یک محدوده جغرافیایی مشخص با مرزهای مشخص و معین دارای حق حاکمیت ملی شد و به این ترتیب کشورهای مستقل اروپایی از دل اون امپراتوری مقدس روم بیرون. این پیمان وستفالی در واقع دستمایه‌ای شد، هسته اولیه‌ای شد برای اداره جهان و از آن پس هست که ما می‌بینیم که در قرن 19 مسئله ناسیونالیسم اروپایی مطرح می‌شود و به این ترتیب در سراسر جهان هم به تدریج اتفاقاتی رخ می‌دهد. کشورهایی از دل استعمار در واقع بیرون می‌آیند، مستقل می‌شوند و دارای استقلال کامل. این نظم وجود داشت تا زمانی که آقایانی که امروز برای جهان تعیین تکلیف می‌کنند به فکر افتادند که پیمان وستفالی و اون نظمی که نظم کهن امروز نامیده می‌شود دیگر کارساز نیست و برای اینکه ناکارآمدی این طرح یا این پیمان رو معرفی بکنن مشغول شدن به آوردن دلایلی بر علیه آنچه که دستاورد وستفالی. به این ترتیب که آیان اظهار میکنن که مسئله نیشن استیت یا ملت دولت از آغاز با اشکال مواجه بود. اول به مسئله نیشن میپردازیم که خب نیشن یا ملت به چه افرادی اطلاق میشه، چه کسانی ملت. بعد با یک تعریف بسیار ساده و بعضاً کودکانه‌ای نتیجه گیری میکنن که ملت مردمانی هستند که خودشون رو از مردمان دیگر متمایز کنند. در حالی که در همین برنامه‌های جبهه به کرات من راجع به مسئله ملت و ملیت عرض کردم و امروز دیگر فقط اشاره می‌کنم. و اینها در راستای همین اندیشه ساده‌ای که مطرح می‌کنند قصد دارند که مسئله ملیت رو به طور کلی منسوخ
و از دید این آقایان از جمعیت 7 میلیاردی کره زمین فقط 350 میلیون نفر ملت محسوب میشن و بقیه اساسا ملت نیست. و جالب اینجاست که توجه عمده اینها به مردمانی است که در خاورمیانه زندگی میکنند و عجیب است که دلسوزی بسیاری برای این مردمان دارند و میگویند که اینها ملت‌هایی هستند که فاقد حکومت و میبینیم که افرادی مثل آقای بارزانی هم تحت تاثیر مسائل اینها قرار میگیرند و تصور میکنند که تشکیل کشور مستقل کردستان میتواند حل معمای بخشی از خاورمیانه باشد و یا در واقع مشکل کردها رو حل. در حالی که همین امروز که این خودمختاری در کردستان دارد، ما میبینیم که بسیاری مشکلات بین طوایف مختلف کرد هست و بسیاری مسائل رو اینها دارند که خارج از گفتگوی این برنامه است. اشاره میکنن به مهاجرینی که به عنوان مثال از هندوستان یا از چین به کشورهای دیگر مثل ایالات متحده یا استرالیا رفتن، به کانادا رفتن و اینها در واقع ملیت خودشون رو حفظ کردن و یک ملیت جدید هم گرفتن، در اونجا ازدواج کردن، تشکیل خانواده دادن و بعد اینها چگونه ملتی محسوب میشه. و یا استدلال میکنن به این که ژاپن به هیچ وجه اجازه دادن ملیت به هیچ شخصی را نمیدهد مگر اینکه اون شخص از پدر و مادر ژاپنی متولد شده باشد و به همین دلیل است که کره‌ای هایی که بیش از 100 سال است در ژاپن زندگی میکنن هنوز ژاپنی محسوب نمیشن. در واقع اینها با این ایراداتی که از مسئله نیشن یا ملت در اون معاهده صلح وستفالی میگیرن، میخواهند ثابت بکنند که اساساً اطلاق کلمه ملت و ملیت یک چیز بی‌مسما و غلط. جالب اینجاست که در همین ایالات متحده آمریکا و یا در کانادا که سرخپوستان بومی که مالکین اصلی این دو کشور هستند و در واقع اگر بخواهند ملتی بگویند بایستی به اونها بگویند ملت کانادا یا ملت آمریکا، به هیچ گونه این آقایان دلسوز بشر راجع به این سرخپوستان و حقوق اونها و ملت اونها و حکومت متعلق به آنها صحبت نمی‌کنند. به همین ترتیب در استرالیا یا در نیوزیلند راجع به مردمان بومی که برای سده‌های طولانی هزاران سال در اون سرزمین‌ها زندگی کردند و امروز اینان آنان رو ابوریجینال مینامند و هیچ گونه حق و حقوقی برای این ابوریجینال‌ها قائل نیست. و بنابراین این سیاست یک بام و دو هوایی است که مزورانه توسط همین آقایانی که نظم نوین جهانی رو در سر دارن ارائه میشه. از سوی دیگر به مسئله استیت اشاره می‌کنند و میگویند که اولا استیت گهگاهی سازگاری با ملت‌هایی که در اون زندگی می‌کنند ندارند و مردمانی که در یک استیت خاص زندگی می‌کنند اینها در واقع ممکن است که مورد قبول اون کشور نباشند و به همین جهت اشاره می‌کنند به مسئله نسل‌کشی‌ها و اینکه برای زدودن یک نسلی در یک سرزمینی جنایت‌های انجام میشه. و سوال اینجاست، نمونه بارز شما در خاورمیانه می‌بینید. در خاورمیانه ما امروز شاهد هستیم که بیش از 640 کلیسا با خاک یکسان شده است. قبطی‌ها توسط نیروهای داعش از بین می‌روند. مسیحیانی که در سوریه و در لبنان و در سایر نقاط زندگی می‌کردند، در عراق زندگی می‌کردند، امروز بخشی به بخش‌های شمالی عراق رفتند و اکثر اینها از خاورمیانه خارج شدند. چه کسی این آشوب و بلوا رو در خاورمیانه به پا کرده است؟ آیا این مردمانی که در طول سده‌ها در کنار یکدیگر زندگی می‌کردند و هیچ مشکلی نداشتند تا بروز فاجعه 1979 در ایران و بعد دامن زدن به مسائل فرقه‌ای در منطقه توسط حکومت روح الله خمینی که به دست شما روی کار آمد در جهت همین برقراری نظم نوین جهانی شما، آیا تا پیش از اون
مشکلی بود. اگر هم مشکلی بود بسیار ساده و حل شدنی. اما امروز معضلاتی رو شما ایجاد کردید در قالب نظم نوین جهانی که دیگر قابل کنترل نیست. اما شما میخواهید که این وضع ادامه پیدا کنه. به هر حال استدلالی که این آقایان دارن برای اینکه اون نظم کهنه بایستی از بین برود و این نظم جدید برقرار بشود بر 3 پایه استوار است. پایه اول این است که اینها اشاره میکنن به در واقع سازمان‌های بین حکومتی یا ترانس گاورنمنتال ارگانیزیشن، مثلا مثل EU یا اتحادیه. خب شما ملاحظه فرمایید اتحادیه اروپا خودش با چه مشکلاتی مواجه است؟ اولا بسیاری از کشورهای اروپا شرقی هنوز نتوانستند عضو اتحادیه بشن. ترکیه سالهاست که درگیر است برای ورود به اتحادیه. اتحادیه اروپا خواسته است که یک پول واحد درست کند و یک کمیسیون سیاسی واحد داشته باشد، یک واحد اقتصادی مشترک داشته باشد، یک پارلمان مشترک داشته باشد. در برخی از این موارد موفقیت‌هایی به دست آمده است، اما پول واحد رو همه کشورهای اروپایی نپذیرفتند. اختلافات دیرینه‌ای که میان کشورهای اروپایی مثل فرانسه و آلمان اجازه نداده است که یک ناسیونالیسم پان اروپایی شکل بگیرد و بنابراین هر لحظه ممکن است که خطراتی این اتحادیه رو تهدید بکند و اتحادیه نابود بشه. طبق آماری که امروز از مردم اروپا در ایتالیا، در آلمان، در فرانسه و در نقاط دیگر در اسپانیا گرفتند، نشان می‌دهد که مردم اروپا نسبت به سرنوشت خود امروز کمتر علاقه نشان میدن و کمتر اطلاع دارند راجع به مسائلی که می‌گذرد تا پیش از تشکیل اتحادیه. و این نارضایتی است که مردم اروپا از اتحادیه اروپا دارند. اما یکی از محورهایی که نظم نوین جهانی روی او اشاره می‌کند همین مسئله است که بایستی با حکومت واحد اروپایی، پول واحد اروپایی، پارلمان واحد اروپایی و مسائلی از این قبیل در واقع این نیشن استیت ها رو از بین برد. این ملت ها و کشورهای مستقل رو از بین برد. حالا ما در اینجا نگاه میکنیم به کشورمون، ایرانمون. شما ملاحظه بفرمایید که در این روند جهانی شده که کشورها کوشش میکنن که خودشون رو در یک جایگاه بالا و والایی نگه دارن و یا تصور میکنن که حرکتی بایستی انجام بدهن برای حفظ استقلال و تمامیت ارضی خودشون. ما با یک حکومتی مواجه هستیم بر ایران سلطه پیدا کرده است که به هیچ روی نه برای ایرانی و نه برای ایران ارزش دارد. یک حکومت مستبد تمامیت‌های جهان وطن، یک حکومتی که پایه‌های اقتصادی و زیربنای صنایع و کشاورزی ما که مستقیما با استقلال ما سر و کار دارد رو به طور کلی نابود کرد. بنابراین در یک چنین حرکتی با وجود یک چنین حکومتی آیا می شود انتظار داشت که ما یک ملت مرفه وارسته‌ای در آینده باشیم و یا حتی انتظار داشته باشیم بالاتر از این که اساساً در آینده صاحب کشوری باشیم؟ این آقایانی که پای این قراردادها بدون دلیل، بدون اینکه مطالعه کرده باشند امضا میکنند و تایید میکنند، رژیمی رو در واقع دارن تایید میکنند که این رژیم برای نابودی ماست. یعنی من و توی ایرانی با امضایی که زیر یک چنین اعلامیه ها یا قراردادها یا نهنامه ها میگذاریم در واقع سند نابودی خودمون رو داریم امضا. پایه دوم این مسئله نظم نوین جهانی شرکت‌های چند ملیتی هستند یا شرکت‌هایی که در واقع در سراسر جهان پراکنده هستند، تجارت‌های جهانی رو به وجود آورده‌اند و
پروایی هم ندارند از اینکه متعلق به یک کشور خاص باشه. در کشورهای متعدد سرمایه گذاری میکنند و در یک مرکز تمام این سرمایه گذاری ها رو کنترل میکنند و اینها تجارت محلی، تجارتهای ملی، تجارتهای بومی رو به طور کلی نابود میکنند. امروز 50 کشور چند ملیتی در جهان وجود دارد که سرمایه اینها و قدرت اقتصادی اینها از 2/3 کشورهایی که 192 کشوری که عضو سازمان ملل متحد هستند بیشتر و اینها دارای قدرتی هستند به علت اون قدرت اقتصادی که دارند، دارای قدرت سیاسی هستند که می توانند دست به هر عملی که بخواهند در هر گوشه از جهان بزنند. آیا شما در میان این 50 کشور معتبر جهان یک کشور، یک شرکت چند ملیتی که مدافع حقوق ملت ایران یا یکی دیگر از ملل محروم خاورمیانه باشد سراغ دارید؟ من اجازه میخوام از شما که یکی دو مثال در این مورد برای شما بیاورم. شما ملاحظه بفرمایید کشور آمریکا یا کشورهای اروپا با داشتن یک چنین کمپانی های قدرتمندی در واقع دیگر لزومی نمی‌بینند برای که خود اینها مستقیما در سیاست دخالت کنند. امروز کمپانی کوکاکولا بیش از تعداد کشورهایی که عضو سازمان ملل متحد هستند در جهان شد. شرکت نسله یک شرکت اروپایی، یک شرکت هلندی است، بزرگترین کمپانی چند ملیتی است که در رشته صنایع خوراکی و مواد خوراکی در جهان کار می‌کند. در سال 2002 کمپانی نسله 65% کارمندان خودش رو به کلاس‌های آموزشی رایگان خودش می‌ذاره. این کمپانی‌ها در این کلاس‌های آموزشی به کارمندان جهانی خودشون می‌آموزند که چگونه وابستگی خودشون رو از کشورهای بومی خودشون ببرن، قطع بکنن و به یک وابستگی جهانی منتقل شن. در سال 2010 فروش کمپانی نسله 120 میلیارد و 100 میلیون دلار بوده. شما فقط مقایسه بفرمایید با بودجه چند کشور اروپایی، آفریقایی یا کشورهای آمریکای لاتین این درآمد قابل مقایسه. اما همین کمپانی نسله که در نظم نوین جهانی میخواهند اینها رو بیشتر تقویت بکنند و علیه اون تجارتهای منطقه‌ای و تجارتهای بومی، همین کمپانی نسله در غرب آفریقا بزرگترین جنایت‌ها رو در حق کودکان آفریقایی کرد. 1,800,000 کودک در غرب آفریقا در مزارع کاکائو کار میکنند. تولید و فروش کاکائو در سال 90 بیلیون دلار است. کودکانی که در این مزارع کار میکنند عمر بسیار کوتاه دارند، ساعت‌های کار طولانی، محیط کار بسیار نامناسب، خستگی‌های جسمی و روحی مفرط و بالاتر از همه این که داس‌های مخصوصی که در اختیار اینها گذاشتن برای قطع میوه‌های کاکائو، اینها اکثراً منجر به قطع دست یا قطع بدن این کودکان شده است و اینها را از بین برده. و تا کنون هیچ دادگاهی نتوانسته از شرکت نسله رو محکوم بکند به این که بایستی جلوی این وضع فجیع گرفته بشه. شما ملاحظه بفرمایید کودکانی که بر اساس منشورهای مختلف جهان به خصوص سازمان ملل
بایستی در مدارس باشن، در کلاس‌های درس باشن. اینها به کار گمارده میشوند. جامعه جهانی، همون هایی که در پشت درهای بسته میخواهند این نظم نوین رو ایجاد بکنند، چشم‌پوشی میکنند از همه این جنایت‌ها و اینها به این ترتیب جان میبازند و حتی. من شرکت دیگری رو برای شما مثال میزنم، کمپانی بزرگ ITT که این کمپانی یکی از کمپانی‌های آمریکاست، سازنده قطعات و لوازمی برای هوانوردی، فضانوردی، مخابرات و همچنین برای صنایع قطعات و برای صنایع. کمپانی ITT در دورانی که شکوفایی دوران رایش بود، اینها به آلمان رفتن برای صنایع مخابرات و هواپیمای سازی آلمان با آلمان نازی قراردادهایی بستند و در اونجا همکاری. همین کمپانی ITT در دورانی که آقای لیندون جانسون رئیس جمهور بود و مکنامارا وزیر دفاع آمریکا بود، در کشور برزیل وقتی که اون آقای گولارت سوسیالیست روی کار آمد، چون کمپانی تلفن برزیل رو ITT درست کرده بود و اینها تصور میکردن که گولارت ممکن است که این کمپانی رو ملی اعلان بکند، با کمک CIA یک کودتا اونجا کردن و گولارت رو سرنگون. همین کمپانی در سال 1972 در همین ایالات متحده آمریکا 400,000 دلار آقای جینینگ CEO بزرگ و معروف این کمپانی به حزب جمهوری‌خواه آمریکا داد، به شرط اینکه کنگره ملی خودشون رو در سندیگو برگزار. 100,000 دلار این پول رو رسما دادن، 300,000 دلار رو پنهانی به حزب جمهوری‌خواه آمریکا. یک روزنامه‌نگار مستقلی قضیه رو کشف کرد، به روزنامه‌ها آمد، کیس شد، به دادگاه رفت، قاضی مأمور شد که به مسئله رسیدگی بکند. بعد از مدتی که آقای قاضی به همه مسائل رسیدگی کرد، نتیجه داد که هیچ گونه شاهدی نیست که جرمی انجام شده باشه و پرونده بسته شد. و بعد می‌بینیم که همین کمپانی به کمک CIA در شیلی کودتا راه می‌اندازد، به مخالفین سالوادور آلنده پول دادن که حکومت سوسیالیست آلنده رو در شیلی سرنگون. این ماهیت شرکت‌های چند ملیتی است و این آقایان سعی دارند که این شرکت‌ها رو بیشتر تقویت کنند. تقویت این شرکت‌ها به چه معنی است؟ به معنی این است که اقتصاد جهان در دست یک تعداد محدودی کمپانی‌های چند ملیتی قرار می‌گیرد که صاحبان این کمپانی و بانک‌هایی که سرمایه‌گذاری در اون کمپانی‌ها می‌کنند همین افراد است. یعنی در جهان یک تعداد بسیار اندک چند ده هزار نفره ماکسیموم آقا هستند و بقیه این جمعیت کره زمین بردگان اینها خواهند. به این میگویند نظم نوین جهانی. و برای اینکه این نظم نوین جهانی رو به خورد این ملت‌های مفلوک جهان بدهند، در قالب گلوبالیزیشن این رو مطرح میکنن که حالا من درباره اون عرض. حالا شما ملاحظه بفرمایید که اگر کشور ما یک کشوری بود که صاحبی داشت، اگر کشور ما کشوری بود که دارای یک اقتصاد پویا بود، اگر ما کشوری بودیم که دارای قدرتی بودیم، آیا در این روند می توانستیم بیشتر منافع ملی خودمون رو حفظ بکنیم، یا اینکه یک کشور مضمحل ورشکسته گرفتار با مردمانی معتاد، با مردمانی که توان خودشون رو از دست دادن و به زانو در آمدن توسط همین رژیم تبهکار، در کدام مورد ما بهتر میتوانستیم جایگاه خودمون رو در این روند جهانی شدن یا حتی در برابر این بی‌نظمی نوین جهانی در قالب نظم نوین حفظ؟
هر روزی که ما دیرتر عمل کنیم کشور ما و مردم ما بیشتر از دست میدن. هر روزی که ما این رژیم رو سرنگون کنیم امید به این که بتوانیم اون مملکت و اون ملت رو نجات بدهیم اندکی بیشتر میشه. شاید بیش از اندک بیشتر میشه. لذا باید کاری کنیم. باید به فکر مملکت باشیم. این که ما بنشینیم مانند کرکس‌ها، کفتارها که این میهن فروشان با بیگانگان قراردادهایی ببندند و اون بیگانگان سرازیر بشوند برای غارت اموال ملی ما و ما هم به عنوان زائده، به عنوان انگل به آنها بچسبیم، برویم که ما هم چیزی از اون کشور بکنیم و ببریم و بعد هم اینجا بیاییم و در این جولانگاه‌های استعمار در BBC و رادیو آمریکا مصاحبه کنیم و مفتخر باشیم که خائن به کشور هست، مفتخر باشیم که بی‌وطن هست. به هر روی آنانی که به دنبال نظم نوین جهانی هستند و در این سو گام نهاده‌اند و همه این مصیبت‌هایی که امروز مشاهد هستیم نتیجه این عملکرد غیر انسانی آنان هست، به فکر هیچ ملت و هیچ مردمی نیستند. اونها فقط به فکر منافع شخصی و خاندانی خودشون هست. خانواده‌های معتبر یکی هم بوش‌ها هستند در آمریکا. بنابراین این ملت‌های تحت ستمند که اگر میخواهند انسان باشند، اگر میخواهند نقش آدمی رو بازی بکنند، باید به فکر خود باشند. چند صباحی لفت و لیس کردن، به دنبال این شرکت‌های چند ملیتی رفتن، چیزی از اون مملکت کندن، به یغما بردن و بعد اون جوانان. من تصویری دیدم امروز از پیرمرد نابینایی که در کنار خیابان یک ترازویی گذاشته است برای وزن کردن مردم و این ترازو رو به پای خودش زنجیر کرد که ندزدن. عمق جنایت نظم نوین جهانی رو شما در اون مملکت که کهنسال‌ترین کشور زمین است ببینید، دست بگیرید، ببینید چه کردن با اون مملکت، با اون ملت. ببینید این ملت رو به کدام ذلت رساندن. به هر حال سخن زیاد است درباره جنایت‌هایی که انجام شده است و یکی از اون جنایت‌ها همین مهاجرت‌های دست جمعی است که دارن انجام میدهند برای تغییر فرهنگ جهانی، برای اینکه بتوانند مردمان رو با یکدیگر مخلوط بکنن. چه جنایت‌هایی در همین کمپ‌ها شده است در آلمان که دولت آلمان نمی‌خواهد که اینها مطرح بشه و اکیداً دستور داده است به رسانه‌های آلمانی که اینها رو منعکس نکنه. نه اینکه این سرباز آلمانی بوده است یا اروپایی به این زن‌های بی‌پناه و کودکان تجاوز کرده. همون‌هایی بودن مردانی که همراه اینها و همون‌هایی هستن که خودشون رو مسلمان و جهادی میدن. درد بسیار است و بسیاری گفتنی ها هست که خارج از وقت امروز ماست. اما یک لحظه بایستی به اون شرافت انسانی فکر، به اون سرزمینی که ما به اون تعلق داریم و همه هستی ما از اونجاست. باید به اون فکر. پدیده جهانی شدن، اگر من بخواهم خیلی خلاصه در وقت کوتاهی که دارم عرض کنم،
بر 4 پایه استوار است، 4 بعد دارد و تفاوت دارد با این نظم نوین جهانی. در بعد اقتصادی مسئله این است که کشورها دارای اقتصاد محلی باشند ولی در یک اتحادیه های بزرگتری روابط اقتصادی خودشون رو گسترش بدن و بنابراین اقتصاد جهانی نه بر پایه نابودی اقتصاد محلی و اقتصاد کشورها و اقتصادهای ملی باشد، بلکه بر اساس توسعه و قدرتمندی اقتصاد جهانی و در نهایت اقتصاد این کشورهای. در بعد سیاسی مسئله این نیست که نظم نوین جهانی میخواهد یعنی اینکه حکومت واحد جهانی برقرار شود، بلکه همون مسئله نیشن استیت به صورت مدرن و امروزی اون اجرا بشه، یعنی گفتگو در میان کشورهای مختلف جهان بیشتر و بیشتر بشه. عواملی که باعث ایجاد و بروز جنگ هست این عوامل رو بردارن و سعی کنن که اگر سازمان ملل یا سازمان‌های بین‌المللی دیگر امروز ناکارآمد هستند این سازمان‌ها رو کارآمد بکنن، من جمله همین شورای امنیت سازمان ملل که باید امنیت رو در جهان حفظ بکند 5 عضو دائمی دارد با حق وتو که همین کشورهای قدرتمندی هستند که امروز جهان رو دارن نابود میکنن و همه اینها تولید کنندگان بزرگ اسلحه هستند که اجازه نمیدن در جهان نظم و آرامش بیاد. بعد سوم جهانی شدن بعد فرهنگی است، توسعه رسانه‌ها، اینکه زبان‌های محلی در جهان رایج بشوند، داد و ستد فرهنگی در میان ملل رواج بیشتری پیدا بکنند به یمن همین وسایل اینترنت و تکنولوژی مدرن امروز. اختلافی که میان شمال و جنوب است یا همون شرق و غرب سابق این اختلافات از بین برود یا کمتر بشود، فقر در جهان از بین برود، بیماری های واگیردار در جهان باهاش مبارزه بشود و این کاملا در تقابل است با اون مسئله که اینها مطرح میکنن در قالب نظم نوین جهان. و بعد چهارم او بعد بومی است، حفظ محیط زیست. حفظ محیط زیست در کشورهای مختلف، جنایت هایی که امروز جمهوری اسلامی در همین کشور ما کرده است نسبت به جنگل ها، مراتع، زمین ما، آبهای زیرزمینی ما، رودخانه ها، دریا، همه را خشکاندن و از بین بردن. در اون سیستم گلوبالیزیشن برخلاف این نظم نوین جهانی که اینجور مفسدین رو روی کار می آورن که یک چنین مصیبت هایی برای ملت ها ایجاد بکنن که آماده بشوند برای رسیدن به اون نظم نوین جهانی، در اون سیستم جهانی شدن اتفاقا میخواهند این محیط زیست حفظ بشود. بنابراین اگر بخواهیم در پایان سخن نتیجه گیری بکنیم، اولا جهانی شدن یک پدیده است اجتناب ناپذیر، زیرا که تکنولوژی به خصوص پیشرفت تکنولوژی در این 20 سال آخر قرن 20 همه معادلات رو در روی کره زمین عوض کرده است. مسئله جهانی شدن یک مسئله است که امروز با زندگی بشر سر می‌خورد، اما از سوی دیگر با نظم نوین جهانی آنچه که اینان در پشت درهای بسته می‌خواهند و تصمیم می‌گیرند باید ملت‌ها مقابله کنند. از سوی دیگر ما به عنوان ایرانی باید بدانیم که هر لحظه، هر ثانیه که عمر رژیم اسلامی طولانی تر بشود، ما در گردابی که نظم نوین جهانی دارد ایجاد می کند یکی از بزرگترین ملت‌های بازنده خواهیم. و بنابراین بزرگترین وظیفه هر یک از ما به عنوان ایرانی برچیدن این ریشه فساد در داخل مملکت است. لذا باید آگاه شد
و دانسته سخن گفت، دانسته عمل کرد و تنها راهی که برای ما باقی میماند این است که سعی کنیم ریشه این خرافاتی رو که اروپایی ها در قرون وسطا و ما قبل وسطا گرفتار شده و ما شوربختانه در قرن 21 گرفتار هستیم، این ریشه رو با برکندن این رژیم بخوش کنیم و اجازه بدهیم که یک حکومتی در مملکت ما روی کار بیاید که این حکومت ممکن است سد و پل و جاده رو در ظرف چند سال بسازد، اما ملتی رو که به این درجه از اضمحلال رسیده است رو نمیتواند در چند دهه عوض کند. اما این بارقه امید پیدا می شود که اگر مملکت صاحبی پیدا کرد، اگر در اون کشور حکومتی حاکم شد که برای ایران و برای ایرانی فکر می کند و عمل می کند، آن وقت می شود انتظار داشت که این خسارت 200-300 ساله‌ای رو که جمهوری اسلامی در طی 36 سال گذشته به ما وارد کرده است رو بتوانیم در طول چند دهه جبران کنیم. و اگر نجنبیم کشور ما از دست خواهد رفت. بنابراین دو راه در پیش روی ماست. یک راه خوشبختی و سرافرازی است که در سرنگون کردن این رژیم نهفته است و راه دیگر تحمل خفت و خواری و تنفروشی و میهن فروشی است تا اینکه کشور مضمحل بشود و روزی ما هم مثل ملت‌هایی که در طول تاریخ مضمحل شدن، کلدانی‌ها و آشوری‌ها و بابلی‌ها و امثالهم، ما هم یک روزی مضمحل بشویم و از بین برویم. اگر ایران رو دوست داریم، اگر به آینده فرزندانمان اعتقاد داریم، اگر می‌خواهیم به عنوان انسان سرافراز زندگی کنیم، باید کنیم. باید رژیم رو به زیر کشید و پایه‌های این فساد و تباهی و کهنه پرستی رو از بین برد. اسلامی از گفتن این حنفیان که مسلمان هستند خودداری کردند، ولی در ازا پیشنهاد کردند که مساجد رو درست بکنند و این فرصت پیدا بکنند که عبادت بکنند و این مهاجرت‌های دست جمعی و سرازیر شدن این مردمان به اروپا و نقشی که دولت آلمان بازی می‌کند برای اینکه خودش رو فرشته نجات این مردمان نشان بدهد، همه اینها با طرح‌ها و نقشه‌های قبلی است و بخشی از همین مسئله نظم نوین جهانی است. بسیاری از این انسان‌هایی که به این ترتیب مهاجرت کردند، اولا می‌توانند در کارخانه‌ها و مزارع به عنوان نیروی کار بسیار ارزان قیمت برای کشورهای اروپایی نقش بازی کنند. همچنین در میان اینان نقص‌هایی هستند که می‌توانند به راحتی در دانشگاه‌ها و مراکز علمی جذب بشوند و بعید نیست که در آینده دور یا نزدیک ما هم به کشورهای اولیه بازپس بفرستیم و یا اینکه جابجایی‌هایی رو در اروپا به اینها تحمیل بکنند تا سرانجام خود ناگزیر بشوند به سرزمین‌های اصلی بازگردند. سکوتی که جامعه اسلامی جهانی امروز کرده است درباره این مهاجرت‌ها حیرت‌انگیز است. یعنی کسانی که همواره از امت اسلامی صحبت می‌کنند و از جهان اسلامی، وطن اسلامی نام می‌برند، می‌بینیم که آن وقتی که بایستی نشان بدهند که وجود دارند، وجود خارجی ندارند و همه اینها جز شعارهای پوچ و پوپالی، چیزی بیشتر نیست. به هر روی جهان ما مواجه با یک وضعیتی است بسیار خطرناک و در عین حال بسیار غم‌انگیز و هیچ اشخاصی که در صدد پیاده کردن طرحی که درست کرده‌اند هستند پروایی ندارند از اینکه میلیون‌ها انسان آواره بشوند یا میلیون‌ها انسان کشته بشوند، زیرا اونها تصور میکنند
بعد از همه این تلاطمات و جابجایی‌های فرهنگی و قومی و مذهبی، سرانجام جهان به اون نقطه‌ای خواهد رسید که عملاً آماده می شود برای حکومت واحد جهانی و آن وقت است که می شود کره زمین رو به راحتی اداره کرد بدون اینکه دیگر جنگی در اون باشد یا مشکلاتی برای مردم باشد. و اگر ما به عمق ماجرا فکر بکنیم می‌بینیم که وقتی چند میلیارد انسان در حالت بردگی زندگی می‌کنند، خواه ناخواه روی شورش خواهند و این شورش ها مجددا اون نظمی رو که امروز نظم نوین نامیده می شود تبدیل به یک نظم کهنه خواهد. اما تا جهان به اون مرحله برسد مسلما راه درازی در پیش دارد و امیدوار هستیم که با خردی که مردمان ساده و عادی جهان ذاتاً برخوردار هستند اما استفاده نمی‌کنند، با استفاده از این خرد بتوانند در برابر این تهاجمات قومی و سیاسی و اقتصادی و بومی بایستند. به هر حال به پایان برنامه نزدیک شدیم. تلفن‌هایی را من حضور شما همیهنان گرامی تقدیم می‌کنم. اگر درباره این برنامه یا مطالبی که من عرض کردم سخنی هست لطفاً با ما در میان بگذارید، نظرات خودتون رو با ما شریک بشوید و همچنین کسانی که علاقمند هستند به جبهه هماهنگ مبارزان ایران بپیوندند می‌توانند با این شماره‌ها تماس بگیرند. افرادی که علاقمند هستند که این سازمان رو به لحاظ مالی یاری بدهند تا بتواند در خدمت رهایی ایران باشند با همین شماره تلفن‌ها می‌توانند تماس بگیرند. وبسایت سازمان هم هست. ما رو از راهنمایی‌های خردمندانه خود بهره‌مند سازید و پیشاپیش من شما سپاسگزاری می‌کنم. تلفن‌ها عبارتند در 650 619 76 23 650 954 05 74 و آخرین شماره 650 627 48 14. لطفاً با ما در تماس باشید، ما را از نظریات خود مطلع بفرمایید و مسلم بدانید که نظریات شما برای ما بسیار با ارزش است. توجه میکنیم و مسلما در برنامه‌های دیگر درباره اونها صحبت خواهیم کرد. به هر حال با آرزوی پایندگی ایران، بالندگی ایران و سرافرازی ملت بزرگ و کهنسال ایران با شما همیهنان گرامی بدرود میگویم تا برنامه دیگر. پاینده ایران. سرزمین ما بستر دلاوران، خاک بهروان گهواره آزادگان. نوجوان ما بین حال جاودان، نیک بدان دشمنان جهل و زهر و کین همی پراکنند. این چنین مرگ و فخفشانند چون تیر آتشین، ما میخواهیم آزادی. جهد ما بسا میدهد به ما نوید، شعله های خشم از ما ساخته از یک شاهی. از بند و زنجیر و شلاق و دار ما نمی هراسیم، از چکاچاک شمشیرها نیز از جان می گریزیم. در حال آزادی را با چنگ و دندان گشایی، ما یاد جان